سلام بچه‌ها، من میسا هستم و خوش اومدین به یک درس دیگه از دوره جدیدمون انگلیسی از پایه که تو این درس میخوام راجع به یک نکته بسیار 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 مهم در گرامر انگلیسی باهاتون صحبت بکنم که اون هم در رابطه با stative verbs در انگلیسی هستش. تا آخر این درس همراه من باشین که 2 تا تخته پر از نکته‌های جذاب براتون دارم. مرسی از اینکه امروز هم با یک درس دیگه همراهمون هستیم. بچه‌ها امروز میخوام راجع به یک گروهی از افعال صحبت بکنم که بسیار مهمن. نکته‌های تکمیل کننده‌ای بگم برای 5 6 7 درس گذشته‌ای که با هم دیگه خوندیم از گرامر حال ساده و حال استمراری. این افعال بهشون میگیم stative verbs که بریم جلو. تو 2 تا تخته میخوام تمام نکته‌های این افعال رو بهتون بگم که یک بار برای همیشه مقولش بسته بشه و هر چی سوال دارین براتون جا بیفته. برای کسایی که نمیدونن ما یک دوره جدیدی رو 2 هفته پیش شروع کردیم که من قرار شد انگلیسی رو از پایه بهتون درس بدم و بهتون قول اینو دادم که اگر همراه من باشین تمرین بکنین و استمرار داشته باشین توی 6 7 ماه آینده پیشرفت چشمگیری خواهید کرد. پس اگر که دارین این ویدیو رو میبینین مطمئن بشین که این پلیلیست رو از اول از ابتدا نگاه بکنین که درس‌ها ترتیب داره و برای دوستان خودتون بفرستین. این درس بچه‌ها یک فایل PDF بسیار خوب داره که کلی جمله، کلی مثال با همه این افعال براتون نوشتم آماده کردم. حتما فایل PDF رو وارد کامنت بشین. اولین کامنت لینک داره، رو لینکش کلیک بکنین، وارد تلگرام بشین، جوین بشین و فایل رو دانلود بکنین و حتما بعد از درس تمرین انجام بدین. چرا که مهمترین بخش یادگیری بخشی هستش که شما تمرین میکنین و شروع میکنین جملات خودتون رو از خودتون تولید میکنین. توی چنل هم سابسکرایب بکنین و توی اینستاگرام ما رو فالو بکنین. بریم سراغ درس امروز. stative verbs. What are stative verbs? اصلا افعالی که بهشون میگیم stative چی هستن؟ They describe a state rather than an action. و they're not usually used in the present continuous form. بچه ما یه چیزی داریم state، یه چیزی داریم action. خب action که از act میاد، عمل. اوکی؟ action، عمل، act. در مقابل اکشن state رو داریم. اکشن یک عمل رو نشون میده. state یک حالتی رو نشون میده. یک حس و حالت رو نشون میده. پس یک سری حس داریم، حالت داریم، یه اکشن داریم. اوکی؟ به اون این افعالی که امروز میخوایم بررسی بکنیم توی گروه استیت، حالا گروهی جا قرار میگیره که یک حالتی رو نشون میدن. به همین خاطر بهشون میگیم stative. Okay? State noun, stative adjective. So, stative verbs describe a state rather than action. افعال stative میان یک حالت رو توصیف میکنن نه یک اکشن رو و they are not usually used in the present continuous form و اکثر مواقع stative verb ها که یک حالت رو نشون میدن در زمان present continuous یا حال استمراری استفاده نمیشن. They're not usually used. Okay? خب حالا من اینو براتون توی چند تا گروه این افعال رو آوردم. بچه‌ها این افعال حالتی یا stative verbs ها میتونن یا thoughts and opinions رو نشون بدن، افکارمون رو، یا feelings and emotions، حس رو نشون بدن. دوست داری، مثلا دوست نداری، خوشت میاد، خوشت نمیاد، hate، love، like، dislike. میتونن senses and perceptions رو نشون بدن، چیزی که شما درک میکنین، perception درک میکنین، و یا میتونه possession and measurement باشه، یه چیزی وقتی که مالکیت و اندازه‌گیری، مقیاس رو نشون بده. پس تو این گروه ها قرار میگیره thoughts and opinions، feelings and emotions، senses and perceptions و position and measurement. حالا بریم جلو با هم دیگه افعال می‌بینیم. بیایم گروه thoughts and opinions رو بررسی بکنیم. اون افعالی که یه چیزی رو، یه طرز تفکر رو نشون میدن. مثلا agree، believe، doubt، guess، imagine، know، mean، recognize، remember، suspect، think و understand. So agree که موافق بودن،
believe باور داشتن، doubt شک داشتن، guess حد زدن، imagine تصور کردن، know دانستن، mean یک منظور رو رسوندن، recognize تشخیص دادن، remember به یاد آوردن، suspect مظنون بودن، think فکر کردن و understand متوجه شدن. میبینین همه اینا تو این گروه قرار میگیرن. So agree, believe, doubt, guess, imagine, know, mean, recognize, remember, suspect, think و understand. بریم سراغ گروه دوم آسونن. Feelings and emotions احساسات. Like, dislike دوست داشتن دوست نداشتن. Love, hate. Want, prefer, wish, feel, find, fear, envy, hope. اینا که آسونن. Prefer ترجیح دادن، want خواستن، wish آرزو کردن، feel حس کردن، find پیدا کردن، fear ترسیدن، envy حسودی کردن، hope دوباره مثل همون آرزو کردن. Senses and perceptions appear, be, feel, hear, look, seem, smell, taste, have, see. افعال حسیمون see, taste, smell, hear و appear به نظر رسیدن. to be verb این نکته داره، بعدم بهتون نکتهش رو میگم تو تخته بعدی. have داشتن و see دیدن. و possession and measurement مالکیت و مقیاس اندازه‌گیری مثل belong تعلق داشتن، have داشتن، measure اندازه‌گیری کردن، own داشتن، possess یه چیزی رو داشتن دوباره تعلق داشتن، weigh وزن کردن، cost ارزیدن، contain شامل شدن و hold هم که نگه داشتن. اوکی؟ پس این افعالی که تماما اینجا براتون نوشتم بهشون میگیم stative verbs. افعالی که یا یک فکری رو نشون میدن یا حسی رو نشون میدن یا یک درکی رو میگن یا افعالی هستن که یک چیز مقیاس رو نشون میدن یا تعلق داشتن نشون میدن. اوکی؟ پس 4 تا گروه داشت. خب اصلا نگران نباشین بچه ها، تعداد این افعال زیاده. میدونم ممکنه الان گنگ بشین گیج بشین، قرار نیستش که همه این درس رو تو یک روز یاد بگیرین، قرار من بهتون یاد بدم، شما برید اون فایل پی دی اف رو دانلود بکنید و تمرین بکنید. من برای هر کدوم از این افعال 5 تا مثال براتون آوردم تو اون فایل پی دی اف. من هیچ کدوم از فایل پی دی اف هم معنی فارسی نداره چون خوشم نمیاد از این اول شروع کنی فارسی معنی بکنی. سعی کنین درک بکنی، مفهومش رو بفهمین. اوکی؟ حالا اگه خواستین خودتون معنی فارسی رو خودتون اد بکنین ولی من براتون نمیارم. همه اینا 5 تا مثال تو اون فایل پی دی اف داره. حالا ببینیم چند تا مثال ببینیم. مثلا I totally agree with you on this. من کاملا توی موضوع با تو موافقم. I agree with you. دقت کنید نمیگم I'm agree. No, I agree. I agree. I totally agree with you on this. من کاملا در این موضوع با تو موافقم. نمیگم I'm agreeing. میبینید تو present continuous نمیارم، تو حالت simple present آوردمش. She likes dogs. اون از سگا خوشش میاد. نمیگم she is liking. No, she likes dogs. They believe in hard work. اونا به سخت کار کردن باور دارن، ایمان دارن. They believe in hard work. Simple present. I never doubt your abilities. من هیچ وقت به توانایی تو شک نمی کنم. میبینین simple present اومده. Can you imagine a world without music? میتونی یک دنیا رو بدون موزیک تصور بکنی؟ Can you imagine؟ دوباره simple present. Do you recognize this handwriting؟ تو این دستخط رو به جا میاری؟ میشناسی؟ تو این دستخط رو میشناسی؟ Do you recognize this handwriting؟ این دستخط رو میشناسی؟ میدونی مال کیه؟ Do you recognize simple present. ببینید سوالی شده بهتون یاد دادم چجوری منفی کنین سوالی کنین. I don't remember his name. اسمش رو یادم نمیاد. میبینین simple present آوردم، present continuous نیاوردم. I think we should go now. I think we should go now. فکر کنم دیگه الان باید بریم. I think میبینین simple present. The package weighs 2 pounds. The package weighs 2 pounds. این بسته 2 پوند وزنشه. The package weighs simple present. و they own this building. اونا صاحب این ساختمون هستن یا این ساختمون مال اوناست. They own possessions here.
they own this building. اونا صاحب این ساختمون هستن. پس تو همه این مثال ها دیدین که من stative verb رو به صورت continuous نیاوردم. simple present آوردم. چرا؟ چون به صورت continuous استفاده نمیشن. اوکی؟ یه نگاه عمیق به تخته بندازین. همونطور که گفتم برای همه این verb ها براتون 5 تا مثال آوردم بخونید. توی تخته بعدی میخوام اون نکته بسیار مهم رو بگم که درسته که ما گفتیم این افعال توی present continuous استفاده نمیشن، ولی بعضی از این افراد میشن با یک تفاوت. اوکی؟ نگاه به این تخته بندازیم، بریم با تخته دوم برگردیم. خب بچه بیایم سراغ تخته دوم. همونطور که گفتم افعال تخته قبل که بهشون گفتیم stative verbs معمولاً به صورت حال استمراری نمیان. یعنی من نمیتونم توی حالت present continuous یا present progressive استفادهشون بکنم. اما یک سری از اون فعل ها میتونن هم یک حالت رو نشون بدن، هم یک عمل رو نشون بدن. Okay? So some stative verbs can refer to a state or an action to a state or an action depending on the context. بعضی از این stative verb ها با توجه به اون متنی که توش اومدن. Okay? So depending on the context. با توجه به اون متنی که توش اومدن میتونن یا یک حالت رو نشون بدن یا یک اکشن رو نشون بدن. Okay? اگه حالت باشه که همیشه همونطور که گفتم توی قالب simple present میاد و تو حالت continuous یا استمراری قرار نمیگیره. خب و اگر که تو حالت استمراری قرار بگیره پس داره یک اکشن یا عمل نشون میده. نگاه کنید اون ورب ها رو من اینجا براتون نوشتم و این ور state رو دارم، این ور action رو دارم. بیایم با هم دیگه بررسیشون کنیم. Number 1 have. For example, I have a new phone. من یک موبایل یا یک گوشی جدید دارم. I have a new phone. داشتن state رو داره نشون میده، possession رو داره نشون میده، ولی وقتی میگم I'm having lunch right now داره خوردن I'm eating lunch right now اینجا معنی eat خوردن میده، پس یک اکشن رو داره نشون میده. پس من میتونم توی حالت استمراری بیارمش. اوکی؟ پس اگه معنی خوردن بده میتونم تو حالت استمراری بیارم، ولی اگه معنی داشتن بده نمیتونم تو حالت استمراری بیارم. اوکی؟ So I have a new phone. I'm having lunch right now. Okay? Number 2, see. I see what you mean. متوجهم. منظورتون میفهمم. میگیرم چی میگی. I see what you mean. I see what you mean. ولی میگم we're seeing Peter and Sally tonight. We are seeing them. داریم میریم ببینیمشون. داریم میریم ملاقاتشون. Okay? So I see what you mean. See here means آره متوجهم. I see. Yeah, I see what you mean. متوجه منظورت هستم. I understand what you mean. We're seeing Peter and Sally tonight. امشب داریم میریم سالی و پیتر رو ببینیم. دارم واقعا میرم ببینمشون. دارم میرم ملاقاتشون. Okay? Next one, number 3. B. فعل to be. She's very kind. یه state رو داره نشون میده. اون کلا آدم مهربونیه. She's very kind. She's so cute. She's so polite. She's kind. She's sweet. Okay? داره state حالتش رو نشون میده. ولی اگر بیام بگم she's being very rude today یعنی she's acting very rude today. امروز خیلی آدم بی‌تربیتی شده. خیلی داره بی‌تربیت بازی در میاره. She's being very rude today. پروبازی داره در میاره. She's being very rude today. یعنی اعمالش اینجوریه ولی کلن اینطوری نیست. Okay? Next one, taste. The cake tastes so good. این کیک خیلی مزه خوبی میده. مزه state یادتونه گفتیم feelings and perceptions یا senses. یک sense یک حسه.
حس چشاییه. The cake tastes so good. یه state رو داره نشون میده. The chef is tasting the sauce. Is tasting. Is actually tasting. داره واقعا مزهش میکنه. یک عمل رو داره نشون میده. شف داره سس رو مزه میکنه. Okay? Appear. He appears tired. اون به نظر خسته میاد. He seems tired. He looks tired. He appears tired. به نظر خسته میاد. به نظر میرسه. Perception درکه. ولی وقتی میگم she's appearing in a new play this week اون این هفته توی یک نمایش جدید داره نقش ایفا میکنه در واقع اینجا معنی نقش ایفا کردن ظاهر شدن به معنی اینه که داره تو اون نقشه بازی میکنه اوکی هیچ ربطی به درک نداره so she's appearing in a new play tonight من این رو صورتی میکنم اینا رو و اون رو براتون آبی میکنم که ببینید دیگه having, seeing, being, tasting, appearing خب next one think I think you're right فکر کنم درست میگه یا فکر کنم حق با توه I think you're right I think دوباره perception opinion I'm thinking about getting a new job دارم به پیدا کردن کار جدید فکر میکنم دارم در واقعی دارم فکر میکنم نشستم دارم فکر میکنم I'm thinking about getting a new job دارم فکر میکنم برام کار جدید پیدا کنم I'm thinking یک اکشن رو داره نشون میده Next one, feel. I feel very tired today. امروز خیلی خستم. I'm not feeling well. امروز حس خوبی ندارم. فکر کنم I think I'm sick. فکر کنم مریض شدم. I'm not feeling well. حس خوب ندارم. یعنی از لحاظ بدنی حالم خوب نیست. I'm not feeling well. Okay, so I feel very tired. I'm not feeling well. Next one, guess. I guess you're right. فکر کنم حق با توه. I think you're right. فکر کنم حق با توه. I think you're right. I guess you're right. I'm guessing the answer based on the clues. من دارم جوابو با توجه به سرنخ‌ها حدس میزنم یعنی نشستم واقعا دارم حدس میزنم سعی میکنم حدسش بزنم okay so I guess you're right means I think you're right perception منه opinion منه نظر منه ولی وقتی میگم I'm guessing the answer یعنی نشستم دارم سعی میکنم جوابو حدس بزنم یک عمل رو نشون میده okay perfect next one Here, I hear music from the other room. من از اتاق بغلی actually این مثالش خوب نیست. اینجوری بذار بگم. مثلا بیام بگم I hear what you're saying. I hear what you're saying. یعنی میفهمم داری چی میگی. I see what you're saying or I understand what you're saying. I see what you mean. So I hear what you're saying. I hear what you're saying. متوجه هستم چی داری میگی. متوجه منظورت هستم. Or I see what you mean. I hear what you're saying. I hear it. Okay? I'm hearing strange noises from the attic tonight. I'm actually hearing دارم واقعا میشنوم I'm hearing strange noises from the attic tonight از اتاق زیر شیبونی صداهای عجیب و غریب داره میاد I'm hearing دارم میشنوم Consider I don't consider him a good fit for this job I don't consider him a good fit for this job من اونو به عنوان یک آدم مناسب برای این شغل نمیبینم در نظرش نمیگیرم I don't consider him a good fit for this job فکر نمی کنم مناسب برای این شغل I'm considering your job application and will give you a call من دارم I'm reviewing دارم consider میکنم دارم job application تو رزومه تو رو میخونم ریویو میکنم و بهت زنگ خواهم زد I'm considering your job application I'm reviewing your job application که یک عمل رو دارم انجام میدم Look he looks tired مثل he seems tired he appears tired به نظر خسته میاد یه opinion یه perception He's looking at the sunset. He's actually looking at the sunset. He's looking at me. Okay? He's looking at me. He looks smart. به نظر باهوش میاد. He's looking at me. داره به هم نگاه میکنه. داره واقعا نگاه میکنه. یک عمل نگاه کردن. این یک حالته. Measure.
The table measures 4 in 6 feet. این سایز این میزه، اندازه این میزه 4 در 6 فیته. The table measures 4 in 6 feet. 4 در 6 ابعادش. She's measuring the table. یه دونه چیز گرفته دستش متر. She's actually measuring the table. داره اندازه گیری میکنه. پس این داره نشون میده سایزش چقدر، این داره عمل اندازه گیری رو نشون میده. And smell. The soup smells so good. این سوپ خیلی بوی خوبی میده. She's smelling the flowers. یعنی مثلا من گل رو گرفتم. I'm smelling the flowers. The flowers smell so good. Okay? The flowers smell so good. I'm smelling the flowers. پس این یک حالت رو نشون میده. این یک اکشن یا عمل رو داره نشون میده. این افعالی بودن که بچه تو هر دو تا حالت simple present و حالت present continuous میتونم بیارم. اگه به این صورت استفاده بشه داره یک حالت رو نشون میده، اگه به اون صورت بیاد داره یک اکشن رو نشون میده. یه نکته بهتون بگم بچه توی انگلیسی روزمره محاوره خیلی از این قوانین نادیده گرفته میشن. یعنی ممکنه یهو شما بشنوین که یکی از این افعال داره به صورت کانتینوس استفاده میشه، پیش خود میگیم پس این قاعده رو زیر پا گذاشته، اونا قاعده رو زیر پا گذاشتن. اوکی؟ ولی گرامر، از لحاظ گرامر، قواعد گرامر استفاده درستش اینجوری. مثلا ممکنه بشنوین که تو انگلیسی میگن we're having a baby soon. ما به زودی داریم بچه دار میشیم. اوکی؟ we're having a baby. داریم بچه دار میشیم. داریم بچه داره میاد، به معنی خوردن نیست. ولی توی حالت مثلا present continuous استفادهش که we're having a baby soon. Okay? You're looking gorgeous today. You're looking gorgeous today. امروز خیلی خوشگل شدی. میبینی نمیگه you look gorgeous today. You're looking gorgeous. توی محاوره این قوانین زیر پا میاد و این فقط واسه این نیست. خیلی از قوانین گرامر زیر پا میذارن و عوض میکنن. این از درس امروز. مرسی که تا این درس همراهمون بودیم بچه‌ها. این همونطور که گفتم یک بار دیگه تاکید میکنم این درس فایل PDF بسیار جامع کامپریهنسیو داره براتون گذاشتم توی کامنت ها. لطفاً دانلود کنین. من کارم تموم شد اینجا. الان دیگه 70% بقیه‌اش با خودتونه. من 30% خودم تونه به نحو احسن سعی کردم انجام بدم. 70% بقیه‌اش با شماست که بریم بشینین، تمرین کنین، بخونین، یک هفته وقت بذارین، مثال بزنین، تو زندگی روزمره‌تون استفاده کنین که براتون جا بیفته. مرسی از این که امروز کنار من بودین با این درس مفید، با این اطلاعاتی که امروز بهتون دادم، با این نکته‌ای که گفتم. مرسی امروز انتخاب کردین که یک بار دیگه هم برای خودتون 20 دقیقه 30 دقیقه وقت بذارین و یک ویدیو مفید رو انتخاب بکنین و ببینین که شما رو به اهدافتون نزدیکتر میکنه. یه چیزی، یک اطلاعاتی به اطلاعاتتون اضافه میکنه، یه چیز جدیدی رو بهتون یاد میده، در صورتی که میدونستین این وقت رو به بتالت توی فضای مجازی بگذرونین و هیچی هم یاد نگیرین. ولی شما جزو اون افرادی هستین که به خودتون، وقتتون و اهدافتون احترام میذارین و این برای من خیلی ارزشمنده. مرسی از اینکه میثاق و فرازبان رو برای اون محتوای مفید امروزتون انتخاب کردین. برای من خیلی با ارزشه. مرسی. و اگر کسی بهتون نگفته، من بهتون میگم دوستتون دارم. دمتون گرم. بریم بهتر کنین و دوست دارم که موفقیت همتون رو ببینم. تا یک درس دیگه. Love you guys so much. Take care. See you soon and bye bye.